امروز میخوام این تخته سرو چوبی رو با رنگ اکریلیک نقاشی کنم و از این سادگی درش بیارم. معطلی بریم سراغ آموزش. چون خیلی ازم پرسیده بودین که روی چوب چطوری میتونیم ما نقاشی بکشیم. همونطور که گفتم من یه تخته سروی که موجود داشتم رو انتخاب کردم برای این کار. همیشه وقتی میخوام من روی چوب نقاشی بکشم، اول یک دست پرایمر روی سطحی که میخوام نقاشیم رو اجرا بکنم میزنم. پرایمر مخصوص رنگ اکریلیک رو از تمام مغازه‌های لوازم هنری میتونین تهیه بکنین. این پرایمر باعث میشه که یک لایه‌ای روی سطح چوب شما در واقع ایجاد بشه که وقتی که شما میخواین رنگ رو روی کار بزنین، چوب اون رنگ رو هی نخوره، مجبور بشین هی لایه‌های متعدد زیادی بزنین. در واقع رنگ روی این لایه پرایمر اعمال میشه و پوشانندگی بیشتری به ما میده. من چون فقط میخوام قسمت داخلی کارم رو رنگ بکنم، فقط قسمت داخلیش رو الان پرایمر میزنم. بعد که کامل پرایمرتون رو زدین میذارین کامل خشک بشه، بعد وارد مرحله رنگ‌گذاری میشین. خب رنگ‌های اکریلیکی که من امروز میخوام استفاده بکنم 3 رنگ اصلی قرمز و زرد و آبی هست که از برند رپین انتخاب کردم و رنگ سفید و مشکی. حالا من الان از مشکی وینزور هم استفاده میکنم، از هر برندی میتونین استفاده بکنین و از سفید سوداکوم استفاده میکنم. من بعد از اینکه پرایمرم کامل خشک شد، همونطور که دیدین با رنگ سفید شروع کردم رنگ‌گذاری زمینم. حالا بستگی هم به رنگتون داره، هم به سلیقه شخصی خودتون که چقدر دوست داشته باشین که این سفید در واقع کاور بکنه کارتون رو. من معمولاً 2 تا 3 دست رنگ سفیدم رو میزنم. اطراف کارتون رو هم با یه قلموی ظریف‌تر رنگ بکنین که تمیز در بیادش. خب همونطور که میبینین من 2 دست رنگ سفیدم رو زدم، گذاشتم کامل خشک شد. بعد با مداد اون طرحی که میخواستم رو خیلی ساده روی این رنگ سفیدم اجرا کردم. حالا میخوام الان رنگامو بسازم و شروع کنم به رنگ گذاری. خب من رنگامو روی پالتم چیدم، حالا شروع میکنم ترکیب رنگام رو انجام میدم تا جایی هم که بشه مقدار مناسبی همون اول ترکیب بکنین که دیگه بعدا مجبور نشین که دوباره بسازین. همونطور که دیدین ترکیب زرد و قرمز و سفید، یه کوچولو هم مشکی بهش میزنم. خیلی کامل مخلوط بکنین که یه جا رنگتون پر رنگ و کم رنگ نشه، یک دست بشه. ببینین رنگم به این صورت شد. حالا اینو میرم اجرا میکنم، بعد رنگ بعدیمو میسازم، چون اگه الان همه رنگامو بسازم ممکنه خوش بشه. دونه دونه اجرا میکنم.
سراغ رنگ بعدی که میخوام بسازم. قرمز رو برمیدارم، آبی و سفید. بعد که ترکیب کردم میزان سفیدم رو تنظیم میکنم، اگه لازم شد بیشتر میریزم که حالا میخوام بیشتر بریزم. یه کوچولو هم زرد میزنم. به همین رنگ بنفشم میخوام سفید اضافه بکنم که روشن‌تر بشه. رنگ آخرم هم همین رنگی که اول ساختم با سفید میخوام ترکیبش کنم که روشن‌تر بشه. خب وقتی که نقاشی کامل تموم شد روی سطح کارتون، بهتره که روش وارنیش اکریلیک رو بزنید. زدن وارنیش به این معنی نیستش که شما اینو زیر شیر آب بگیرین و اسکاچ بزنین. به نظر من واقعا اونقدر چوب شما رو ضد آب نمیکنه، ولی در حدی که بتونین دستمال بکشین و آسیبی به در واقع نقاشیتون وارد نشه، خیلی محافظ خوبی میتونه براتون باشه. کامل بزنین این رنگ خوشه، یعنی حداقل بذارین یه 2-3 روزی این رنگ خشک خوش بشه، بعد وارنیش رو بزنین. من الان برای اینکه فقط شما ببینین روش وارنیش رو میزنم که خروجی کار رو شما ببینین، ولی خودتون حتما بذارین که یه خورده زمان ازش بگذره. وارنیشی هم که الان دارم استفاده میکنم وارنیش برند ریچ هست که مات هم هستش. حالا این سلیقه شماست، اگه بخواین زمینتون براق بشه از وارنیش براق استفاده کنین، اگرم نه که مثل من از مات استفاده کنین. خب اینم از
نتیجه کارمون همونطور که دیدین با یه ظرف چوبی خیلی ساده و یه طرح خیلی ساده تونستیم به یه ظرف به این قشنگی برسیم و کار دست خودمون رو خلق بکنیم. امیدوارم شما هم توی خونه حتما امتحانش کنین و لذتش رو ببرین. ممنون میشم اگر که ویدیو رو دوست داشتین حتما لایکش کنین، برای دوستاتون بفرستین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین.